رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. حقیق میکردم و اشک میریختم. وقتی دلیل آن همه بیتابی و درد را پرسیدم، با نگاهی که شادی فرسنگ‌ها از آن فاصله داشت گفت باورتان می شود کودک 7 ساله به جرم مزاحمت برای نوامیس محاکمه شود؟ پسرم ساسان زندگی ما را سیاه کرد. او بچه آدم نیست، بچه شیطان است. دیگر حاضر نیستم حتی یک روز او را نگه دارم. هیچ شباهتی با بچه‌های عادی ندارد. و بعد که آرامتر شد تعریف کرد. من و همسرم هر دو کار می‌کردیم، ولی الان من به خاطر او کارم را از دست دادم. ساسان از سن 2 سالگی پیش مادرم بود. وقتی 3 ساله شد انقدر مادرم را اذیت کرد که او هم از دست بچه من خسته شد. باورتون نمیشه بچه 3 ساله با پرت کردن قاب عکس به طرف مادرم باعث شده بود که او بینایی یک چشم خودش رو از دست بده. دیگه رو ندارم به دیدن پدر مادرم برم. بعد از اون جریان ساسان را به مهد کودک بردم. هر روزی که از اولیای بچه‌های مهد کودک شکایت میکرد. ساسان چند بار بچه‌های دیگر را کتک زده بود. چند بار سوس به جان بچه‌ها انداخته بود. باورتون نمیشه که این بچه حتی به حیوانات هم رحم نمیکرد. بیش از 100 بار ماهی‌های قرمز عید رو میکشت. او دنبال گربه‌ها میکرد و اونا رو میزد. یه روز با مربی مهد کودک دعوا کرد. من سر کار بودم که خبر دادن برم و ساسان رو به خونه ببرم. اون روز 100 بار از مربی و مدیران عذرخواهی کردم تا آنها راضی شدن یک فرصت دیگه به ساسان بدهن. هرچه از این بچه پررو و شیطون بگم کم گفتم. هرچه از این بچه پررو و شیطون خواستم که از مربی خودش معذرت بخواد زیر بار نرفت. فردای اون روز فهمیدم که ساسان در کلانتری بازداشت شده. سراسیمه از محل کارم به کلانتری رفتم. این پسر که نمیدونم باید چه چیزی دربارش بگم به خاطر تلافی و اذیت مربی خودش مهد کودک رو آتش زد. نمیدونم اصلا کبریت رو از کجا آورده بود. به هر حال خدا رحم کرد. اون آتش سوزی فقط خسارت مالی داشت. ما خسارت رو پرداختیم و ما مجبور شدیم کار خودمون رو رها کنیم و مواظب ساسان باشیم. من که هیچ اگه تمام دنیا هم جمع بشن از پس این شیطان بر نمیان. از سن 4 تا 6 سالگی خودم ازش نگهداری کردم. این 2 سال برام یه عمر گذشت. بیشتر از 30 سال ندارم اما موهای سرم مثل زنان کهنسال سفید شده و زود پیر شدم. در این 2 سال جرئت نداشتم پلک بر هم بذارم. اگه یه لحظه ازش غافل میشدم از خونه خارج میشد. تا حالا چند بار از پدرش، عموش و من دزدی کرده. برای اینکه این کارو نکنه بهش پول بیشتری میدادم، اما این کارو نه تنها کمکی نمیکرد بلکه باعث انحراف بیشترش میشد. اون در یک چشم به هم زدن از خونه خارج میشد و با پولهاش چیزایی میخرید که رو ندارم بگم. آخه کی باورش میشه یک بچه 6 ساله در عرض 5 دقیقه CD مبتذل بخره و به خونه برگرده؟ یک بار وقتی به دستشویی رفتم اون از خونه فرار کرد. 3 روز تمام گم شد. بعد از گذشت 3 روز وقتی به خونه بازگشت ازش پرسیدم که کجا بودی؟ گفت برای تعطیلات رفته بودم شمال. بعدا فهمیدم که در آن چند روز در خیابون‌ها میگشته و شب‌ها با کودکان خیابونی در پارک‌ها سر می‌کرده. هرچه روانشناس و مشاور در تهران بود اون رو معاینه کردن. فکر می‌کردم رفتار اون وقتی که به مدرسه بره خوب میشه، اما روز اول مدرسه سر یکی از همکلاسیاشو شکست. در عرض همین چند ماه 20 دفعه از مدرسه فرار کرد. چند روز پیش هم دوباره فهمیدم که ساسان در کلانتری بازداشت شده. وقتی به کلانتری رفتم فهمیدم که اون بعد از فرار از مدرسه به یک دختر 18 ساله تجاوز کرده و براش مزاحمت ایجاد کرده. ضمن اینکه توی جیبش یک بسته حشیش پیدا کرده بودن. دختر بیچاره در حالی که تمام بدنش میلرزید گفت که این بچه مثل یک پسر 20 ساله اون رو مورد آزار قرار داده. من اصلا نمیدونستم اون بسته حشیش رو از کجا آورده یا اینکه چجوری تونسته دختر 18 ساله رو اونجوری آزار بده. پدر ساسان یه
پزشکه و من هم لیسانس حسابداری دارم. در تمام خانواده ما یک نفر وجود نداره که سابقه کیفری داشته باشه. این بچه برای ما آبرو نگذاشته. هنوز 7 سال بیشتر نداره که پرونده های حجیم در دادگاه براش تشکیل شده. من از قاضی پرونده خواستم که اون رو چند سال در کانون اصلاح تربیت کودکان نگه داره. البته مطمئنم که مسئولین اونجا هم از پس این جونور بر نمیان و اون از اونجا هم بیرون خواهد زد. اما ساسان با چشمانی که از اون آتش زبانه میکشید و با لبخندی زهراگین مادر خودش رو نگاه کرد و انگار از اشک ریختن اون لذت میبرد. روانشناسان پزشکی قانونی هوش ساسان رو بیش از کودکان عادی اعلام کردند، اما این کودک با چنین هوش و ذکاوتی باید در کانون اصلاح و تربیت کودکان دوران کودکیش رو بگذرونه. گاهی به خاطر هوش زیاد فرزندان ما میتونن به راههای انحرافی کشیده بشن. اگر فرزندتون بچه است و بچگی میکنه که از اون خوشحال باشید، اما اگر فرزند باهوش داشتید به همون اندازه که خوشحالید باید بترسید. بچه باید دوران بچگی خودش رو با هوش بچگی بگذرونه. با تشکر از تمام عزیزانی که صادقانه برای ما داستان اعترافات زیبای خودشون و یا داستان زندگی خودشون رو میفرستن و فداکارانه اونها رو در اختیار شنوندگان رادیو ممنوعه قرار میدن تا از اونها عبرت بگیرن و با شنیدنش لذت ببرن. از تمام مخاطبین و همراهان رادیو ممنوعه هم یک تشکر ویژه میکنم و امیدوارم که هر روز بیشتر از دیروز با رادیو ممنوعه همراه باشید و از داستانش لذت ببرید. دیگران را ببخشید. بی‌عقلی، تهمت‌ها، خیانت و بی‌ادبی نشانه عدم بلوغ روحی انسان هاست. انسان‌های نارس این موارد را زیاد دارند. شما انسانی رسیده باشید با سبکبالی و بدون اینکه قضاوت یا سرزنش کنید و بدون اینکه از این حرف‌ها ناراحت شوید از کنار اینها رد شوید. اگر هوای دلتان ابری شد و چشم‌هایتان باریدن، بگذارید این اشک‌ها باران رحمت و بخشش باشند برای آنها که نمی‌دانند و زمین دلشان خوش شده است. اینجاست که دل بخشنده شما چشمه جوشانی می شود که به منبع عظیم لطف خداوند متصل شد. تا داستان بعدی با رادیو ممنوعه بمونید.